الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. با سلام خدمت همه شما بینندگان محترم که با برنامه ماه صبر، ماه شکیبایی بیننده ما هستید. امیدوارم که سالم و سلامت باشید و ما هم بتوانیم در این برنامه آنچه که مطرح می کنیم در واقع مورد توجه و پسند شما و قبل از این که مورد توجه و پسند شما مورد رضایت پروردگار ما قرار بگیره. در حلقه قبلی ما در مورد صدقه صحبت کردیم و گفتیم که صدقه خصوصا در این ماه خیلی نیاز هست که ما صدقه بدیم. در این ماه میخواهیم در مورد یک فرصت بسیار طلایی با شما صحبت کنیم. کل این ماه یک فرصت طلایی هست که باید ما این را غنیمت بدانیم و قدر این روزها و این شبها را بدانیم. اما در وسط این ماه مبارک رمضان یک شبی وجود داره که از 1000 ماه این شب فضیلتش بیشتره. یکی از فرصت‌های طلایی هست که الله ذوالجلال به امت محمد صلی الله علیه و سلم هدیه داده و بخشیده و باید امت محمد صلی الله علیه و سلم و ما مسلمانان قدر این شب را بدانیم. این شب فرصت بسیار بزرگی است که در عمر انسان در سال فقط یک بار تکرار میشه و اگر ما در این وقت قدر اون را دانستیم و حاصل کردیم پبها و اگر حاصل نکردیم از دست ما در واقع میره. در این شب پاداش اعمال چند برابر میشه. در این شب رحمتهای خداوندی بر انسانها سرازیر میشه. شبی که از 1000 ماه هم بهتره. انا انزلناه فی لیلة القدر لیلة القدر خیر من الف شهر. شبی که از 1000 ماه بهتره. شما تصور کنید، خودمون در ذهن خودمون تصور کنیم یک شخص در عمر خودش موفق بشه که 10 سال هر 10 سال شب قدر را حاصل کنه. هر شب قدری میشه 1000 ماه، تقریبا میشه 80 خورده ای سال و وقتی که ضرب 10 کنیم 800 سال داره در واقع جلو میره. فقط با 10 سال در یک شب عبادت میکنه و اگر موفق بشه 20 سال، 30 سال، 40 سال همیشه این شب با برکت را حاصل کنه. نه این که در این شب فقط بخوابه، فقط بخوره یا به لهو و لعب مشغول باشه، عبادت کنه. اگر ما در واقع 40 سال موفق بشه که این شخص همین شب قدر را حاصل کنه، ما 40 را ضرب 83 که هر یکی به تقریبا میشه 83 سال بزنیم، 3300 سال جلو میزنه و میره. این فضل و بخشش الله تعالی است. ما همه در واقع اعمال را ببینیم. اگر انسان یه معصیت و گناه انجام میده در زندگی خودش، یک گناه براش نوشته میشه، اما وقتی که در واقع نیکی انجام بده، احسان کنه، این احسان حد اقلش 10 تا 70 تا 700 و حتی به غیر حساب میره. این فضل و بخشش اللهه. برای همین این شب مبارک هم از فضل و بخشش الله تعالی که لیلة القدر خیر من الف شهر. عبادت در این ماه از عبادت 1000 ماه که بدون این شب باشند فضیلتش بیشتره. در مورد این که شان نزول این آیه کریمه که چطوری نازل شد میفرمایند که وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم در مورد امتهای قبلی، در مورد بنی اسرائیل و کسانی که عبادت و بندگی میکردن صحبت میکرد، افرادی بودند که مثلا 100 سال، 200 سال، 300 سال، حتی بعضی بالای 500 سال فقط عبادت میکردند. اون شخص، هرچند این در امت ما نیست که کسی بره در یک غار در واقع بشینه عبادت کنه، اما افرادی بودن در امتهای قبلی و برایشون اجازه بود 80 سال، 100 سال، 500 سال فقط نشستن عبادت کردن، هیچ کار دیگه انجام ندادن. نماز بخون، ذکر کن، عبادت کن. وقتی که این حالات و این واقعات را اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم شنیدن، گفتند که یا رسول الله،
سن و عمر ما حد اکثر 60-70 ساله و در واقع چند سالش به کودکی میگذره، به بچگی که ما به بلوغ نرسیدیم. حالا امتهای قبلی با 500 سال عبادت، ما با این 50-60 سال خودمون چه کار کنیم؟ که آیه کریمه نازل شد که الله تعالی این آیه را در واقع نازل کرد و این شب قدر را هدیه داد برای امت رسول الله صلی الله علیه و سلم که شما اگر در یک شب عبادت کنی راه 80 سال میری، راه 1000 ماه میری. و این فضل و بخشش الله تعالی بر امت رسول الله صلی الله علیه و سلم است. برای این است ما باید این فرصت طلایی را قدر بدانیم. در روایتی که امام بخاری هم روایت کرده و امام مسلم هم روایت کرده، رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌فرماید من قام لیلة القدر ایمانا و احتسابا غفرت له ما تقدم من ذنبه. کسی که شب قدر عبادت کنه ایمانا و احتسابا، با نیت خالص، با ایمان و احتسابا، برای این که بگه که الله به من ثواب بده، اجر بده، حسنه بده، نتیجهش چی میشه؟ غفرت له ما تقدم من ذنبه، همه گناههای گذشته‌اش الله تعالی میبخشه و معاف میکنه. باور کن اگر ما از این شب محروم شدیم واقعا محروم هستیم، و اگر این شب را حاصل کردیم و فضیلت این شب نصیب ما شد، باید بدونید که فضیلت بزرگی به دست آوردیم که خیلی فضیلت بزرگی است. و باید توجه کنیم که الله تعالی سخت هم نمیگیره که به ما خیلی سخت بگیره در مورد این که ما مثلا بعد از این که در واقع افطار خوردیم فقط سرمون به سجده باندازیم، از سجده بلند نکنیم تا صبحش. حتی کسی که نماز عشا را با جماعت بخونه و بعدش نماز تراویح هست که میخونه و بعدش البته وسطش به لهو و لعب مشغول نشه، به کارهایی که گناه و معصیت هستن مشغول نشه، بعدم صبح هم وقتی که بلند میشه نماز با جماعت بخونه، این فضیلت قیام اللیل حاصل میکنه. اما اون برابر نیست با کسی که تمام شب داره سجده میکنه، تمام شب داره تلاوت میکنه و نشسته که در واقع نماز میخونه. مسلماً فضیلت اون بیشتر است، اما این شخص اگر تنها نماز عشا را با جماعت بخونه و نماز تراویح خودش را بخونه و بعدش متوجه معصیت و گناه و لهو و لعب نباشه، که خصوصا امروزه که با این فضاهای مجازی که هستند، با این اینترنتی هستند، بسیاری مرتکب لهو و لعب میشن، مرتکب لهو و لعب نشود و نماز صبح را هم با جماعت بخوند، این شخص فضیلت این شب را حاصل کرده. در روایت دیگر به همین معنا که رسول الله صلی الله علیه و سلم در این روایت فرمود که شب قدر را قیام کنه این اجر داره، در مورد رمضان هم اومده من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفرت له ما تقدمت من ذنبه. کسی که ماه مبارک رمضان را هم از روی ایمان و طلب ثواب، در واقع اخلاص و یقین قیام کنه. قیام رمضان همه علما میفرمایند همین نماز تراویحی هست که ما و شما میخونیم. البته نماز تراویح را باید خیلی آرام آهسته بخونیم، نه مثل بعضی ها که وقتی که نماز تراویح میخونن طوری سرعت میگیرند که شما تصور کنید که یه ماشین بزرگی تو اتوبان انداختن و تخت گاز داره میره. نه، اینجوری نیست. باید نماز عبادتی است که ما در جلوی پروردگار قرار داریم و باید این عبادت را طوری بخونیم که الله تعالی از ما راضی بشه. در مورد این که شب قدر در چه وقتی قرار داده، در روایتی که امام بخاری به شماره 2016 روایت کرده، رسول الله صلی الله علیه و سلم در مورد تعیینش فرمودن فالتمسوها فی عشر الاواخر فی الوتر، در 10 شب آخر، 10 شب وتر آخر، یعنی 21 23 25 27 و 29. یعنی در این شبها، شب 21 شب 23 شب 25 شب 27 و شب 29 رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که جستجو کنید که در این شبها ماه مبارک قدر، در واقع شب
قدر قرار داده که شما این فضیلت را حاصل کنید. اما در واقع ما باید در همه ماه مبارک رمضان را قدر بدانیم و همه این 10 شب آخر را با عبادت و بندگی الله بگذاریم. 10 شب چیست؟ ما در عمر خودمون 11 ماه گذراندیم. اگر این 10 شب نخوابیم یا کمتر بخوابیم و کمتر با تلفن و فضای مجازی مشغول بشیم، فضیلت باور کنید بسیار بزرگی. سبب میشه، سبب خوشحالی ما میشه، سبب سعادت ما بشه، سبب این میشه که روز قیامت از دیدن اعمال نیک و سنگینی اعمال خودمون تعجب کنیم. برای همین لازم است که ما باید قدر در واقع این شبها و این فرصت بسیار بزرگ و فرصت طلایی را بدونیم و نگذاریم که این فرصت از دست ما بره. در این شب بیشتر از هر شب دیگه تلاوت کنیم، ذکر کنیم، نماز بخونیم، صدقه بدیم و دعا کنیم. دعا یکی از عبادت‌های بزرگ است و در واقع عبادت بسیار بزرگی است که الله تعالی دوست داره که بنده در پیشگاه رب العالمین دعا کنه، مخلصانه دعا کنه. زمانی که همه خواب هستند، زمانی که کسی دور بر شما نیست، دستا را پیش الله تعالی بلند کنیم و ملتمسانه دعا کنیم. اصلا داستان زندگی خودمون را با الله بگیم. الله تعالی همیشه به ما درس میده. واقعاتی که در قرآن برای ما بیان میکنه، برای کسانی که دعا کردن و دعا میکنن پیش الله، داستان پیامبران الهی که داستان خودش را ذکر میکنه. نوح علیه السلام پیش الله التماس میکنه خدایا من امت خودم را شب و روز دعوت دادم، اجتماعی هم دعوت دادم، انفرادی هم رفتم دعوت دادم. در واقع الله میدونه، اما نوح علیه السلام قصه خودش را با الله میگه. ما هم باید پیش الله تعالی داستان خودمون را بگیم. خدایا من این مشکل را دارم، این مصیبت را دارم و هیچ راهی جز این که شما مشکل من را حل کنی نیست. این خودش یه عبادته، این خودش یک بندگیه که ما داستان زندگی خودمون را با الله تعالی بگیم. یه دوستی بسیار زیبا گفتن که در دعا به 2 نکته میگه توجه کنیم. یکی دعا خواندنه، یکی دعا خواستنه. خواندن با خواستن فرق میکنه. دعا خواندن اینه یه دعایی حفظ کنی، عربی حفظ کردی، بدون روح اون دعا بخونی بری، بدون اینکه خودت توجه کنی این دعا چی داره میگه، معنایش چی هست، مفهومش چی هست و در قلب تو چی چیزایی میخوای. بسیاری میگن که مثلا در فلان کتاب اومده، در فلان روایت اومده که این دعا را بخونید این مشکل شما حل میشه. ما میخونیم اما مشکل حل نمیشه. مشکل اینه اونا دعا نخواستن، دعا خواندن. اما دعا خواستن چیه؟ ما اگه میخواهیم به اصل دعا خواستن پی بریم، اصل دعا خواستن را باید از افراد و فقیر و مستمند و گداهایی که در کنار خیابان هستند در بسیاری از کشورها، خصوصا کشورهای فقیر، وقتی که به پمپ بنزین میری یا جاهای دیگه، یه شخصی میاد بهش میگه، به شما میگه به من کمک کن، شما بهش توجه نمی کنی، میری اون طرف، این طرف میاد، این سمت میری، این سمت میاد، ویل کن نیست تا اون 1 درهم و 2 درهم خودش از تو نگیره، ویل کن نیست. به این میگن دعا خواستن. شما باید پیش الله تعالی زاری کنید، دعا کنید، ذلت خودت پیش الله نشان بدید. پیش هیچ بنده خودت ذلیل نکن، اما پیش الله خودت ذلیل کن. الله از کسانی که دعا نمی کنن حتی ناراض هم میشه. باید از الله دعا بخوایم. ما به انسانها وقتی که میرسیم، اگر از یک انسانی چند بار چیزی را بخواهی بهت کمک کنه بده، بار چندم خسته میشه، ازت ناراحت میشه، از دور تو را میبینه راهش رو عوض میکنه. اما الله نه، هرچی بیشتر بخواهی بیشتر راضی میشه و حتی اگر از الله نخواهی الله ناراض میشه. این بنده من از من نمیخواد. برای این نیاز است که ما در این شب بیشتر از هر شبی پیش الله تعالی التماس کنیم، زاری کنیم، دعا کنیم، برای خود، برای خانواده، برای فرزندان،
برای والدین خودمون که حق آنها برگردن ماست و ما باید بر آنها دعا کنیم. در واقع فرزند نیک و صالح کسیه که هر وقت که دستش بلند میکنه حتما برای پدر و مادر خودش، برای والدین خودش دعا میکنه. این فرزند نیک است، این فرزند صالحی است. این فرزندی است که در روایت وارد شده که انسان وقتی از دنیا میره تمام اعمالش قطع میشه مگر 3 تا بیان میشه. یکی ولد صالح است که هر وقت دستش بلند میکنه برای پدر و مادر خودش در واقع دعا میکنه. برای این ما نباید از دعا خسته بشیم. دعای بنده قبول میشه تا زمانی که اون بنده خودش از دعا کردن خسته بشه یا خودش بگه که دعای من قبول نمیشه، من این همه سال دارم دعا میکنم میگه دعای من قبول نمیشه. باور بفرمایید الله تعالی مصلحت من و شما را از من و شما بهتر میدونه. شاید دعایی که ما میکنیم اگر اون لحظه به ما برسه برای دین و دنیای ما مصلحت نیست و باید صبر کنیم و الله تعالی میدونه که این دعا را من قبول میکنم چند سال بعد وقت داره، یا این که اصلا این دنیا اگر این دعا در دنیا براش قبول بشه سبب مصیبت و مشکلات براش میشه. برای همین دعایی که میکنه برایش ذخیره میشه در آخرت و در آخرت برایش میمونه و وقتی که میگن انسان مسلمان روز قیامت نامه اعمال خودش را میبینه، خدای من این کارها را انجام ندادن، بهش گفته میشه این دعاهایی است که خواستی و در دنیا قبول نشده. و یه دعای مخصوصی که من اینجا به پایان برسونم، فقط این دعا را بگم که در این شب باید دعا کنیم. اللهم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. این دعایی است که ام المؤمنین عایشه رضی الله تعالی عنها از رسول الله صلی الله علیه و آله در مورد این شب سوال کرد و رسول الله صلی الله علیه و آله فرمود این دعا را بکنید. وقت برنامه به پایان رسید. تا برنامه دیگر همه شما را به خداوند منان میسپارم. خداوند یار و نگهدارتون. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.